توی این سوال یه تیر داده شده و صورت سوال میگه که ماکسیموم مقدار پی یا نیرویی که میتونیم به این تیر وارد کنیم رو به دست بیارید به طوری که تنش مجاز عمودی توی قسمت کشش بیشتر از 80 مگاپاسکال و توی قسمت فشار بیشتر از 140 مگاپاسکال نباشه. خب برای اینکه بیایم و ماکسیموم پی رو به دست بیاریم بایستی ببینیم که ماکسیموم گشت آور توی این تیر چقدر هست. خب ابتدا عکس‌العمل تکیهگاه ها رو حساب میکنم. چون تیر از لحاظ هندسی و بارگذاری متقارن هست، پس عکس‌العمل تکیهگاه ها برای سمت چپ و راست هم مقدار پی هست. من اگر دیاگرام نیروی برشی و گشت آور خمشی رو برای این تیر ترسیم بکنم، دیاگرام ها به این شکل میشه. دیاگرام نیروی برشی رو از سمت چپ شروع میکنم. دیاگرام نیروی برشی V هست. از سمت چپ به مقدار P میایم بالا، اینجا P هست. بعد افقی حرکت میکنیم تا نقطه زیر نقطه B. نقطه B به اندازه P میایم پایین، بعد مجدد افقی و دوباره به اندازه P میایم پایین و در انتها به اندازه P میریم بالا. خب حالا دیاگرام گشت آور خمشی رو ترسیم بکنیم. دیاگرام گشت آور خمشی M سطح زیر این نمودار میشه P ضرب در 2 پس من به اندازه P ضرب در 2 میام بالا. این نقطه هست P یا بنویسیم 2 P 2 P. این نقطه گشت آور، بعد دیگه هیچ سطحی نداریم اضافه بشه بهش تا برسه به نقطه C و بعد به صورت شیبدار میایم تا نقطه انتهایی D پایین. خب ماکسیموم گشت آور چقدر هست؟ ماکسیموم گشت آور همین مقدار 2 P هست. حالا میتونم برم و محاسبه بکنم تنش رو توی این تیر. اما قبل از اینکه تنش رو حساب بکنیم برای این تیر، لازمه که مومان اینرسی و مرکز سطح این تیر رو هم پیدا بکنیم، چون این تیر خم میشه و بایستی من برای محاسبه مقدار تنش توی این تیر از رابطه سیگما مساوی با MC آیوم بایستی مومان اینرسی و مرکز سطح این تیر رو پیدا بکنم. پس اول میرم مرکز سطحش رو پیدا میکنم. برای مرکز سطح من مبدأ مختصات رو این گوشه پایین میگیرم. این سطح مقطع چون در جهت X متقارن هست، پس در جهت X مرکز سطحش مشخصه، وسط این تیر خواهد بود. اما از لحاظ ارتفاعی یا Y مرکز سطح پیدا نیست، مشخص نیست کجاست. خب پس من Y بار رو حساب میکنم. میدونیم که رابطه مرکز سطح برای سطح‌های ترکیبی به این شکل هست: سیگما Y I تقسیم بر سیگما I مجموع مساحت ها. خب این تیر رو من تقسیم میکنم به 2 تا تیر، 2 تا مستطیل، یکی مستطیل بالا و یکی مستطیل پایین. مستطیل پایین رو شماره 1 اسم گذاری میکنم و مستطیل بالا رو شماره 2. برای اینکه شکل رو راحت تر بتونیم روش کار بکنیم، من شکل رو به صورت بزرگتر میکشمش که بتونیم ابعاد اندازه ها رو روش قشنگ پیدا بکنیم. پس ما سطح مقطعی به این شکل داریم که تجزیهش کردیم به سطح مقطع 1 و 2 و مرکز و مبدأمون رو هم اینجا گرفتیم. Y رو این نقطه گرفتیم. خب برای سطح 1 پس Y بار برای سطح 1 خب سطح 1 مرکزش وسطش هست. Yش یا Y بارش می شود نصف این مستطیل یعنی 6 میلیمتر. این طول 12 هست، پس میشه 6 ضرب در مساحتش هم هست 96 ضرب در 12 به اضافه. خب سطح دوم مرکزش وسطش هست. وسطش فاصلش تا پایین چقدر میشه؟ میشه این رو داشتیم 48 تا، نصفش میشه 24 تا، یه 12 تا هم بهش اضافه بکنیم میشود 36 تا. پس مرکز سطحش توی فاصله 36 میلیمتری هست. پس می نویسم 36 ضرب در مساحتش هم که هست 48 ضرب در 12. خب تقسیم بر مجموع مساحت ها 96 ضرب در 12 به اضافه 48 ضرب در 12. خب مقدار مرکز سطح رو اگر حساب بکنیم می شود 16 میلیمتر. پس اگر از پایین به اندازه 16 میلیمتر بیایم بالا،
یعنی این فاصله الان 4 هست. 16 میلیمتر بیایم بالا، این فاصله 16 تایی، میرسیم به مرکز سطح این تیر. پس مرکز سطح توی یه همچین نقطه‌ای هست. خب حالا بریم مومنت اینرسی رو حول این محور از مرکز سطح حساب کنیم، برای اینکه می‌خوایم تو رابطه سیگما مساوی ام سی آیون بگذاریم. خب این زیر من می‌نویسم آی مومنت اینرسی. خب سطح یک مومنت اینرسی یک مستطیل هست، میشه 1/12 مومنت اینرسی حول این محور باید حساب بکنم. 1/12 96 ضرب در 12 به توان 3، 1/12 BH3 به اضافه. خب ما الان مومنت اینرسی رو حول این خط حساب کردیم، در صورتی که حول خط قرمز رنگ بایستی حساب بکنیم. پس من بایستی مومنت اینرسی رو انتقال هم بدم به بالا. خب فاصله این دوتا از قضیه محورهای موازی توی استاتیک استفاده میکنیم. فاصله این دوتا محور چقدر هست؟ 16 میلیمتر تا پایین داشتیم، اگر 6 میلیمتر ازش کم بکنم میشه 10 میلیمتر. پس فاصله این دوتا از هم، دوتا محورها از هم 10 میلیمتر هست. پس به اضافه مساحت مستطیل که هست 12 ضرب در 96 ضرب در 10 به توان 2. خب این مومنت اینرسی سطح یک حول خط قرمز رنگ. حالا بریم سراغ سطح دو. برای سطح دو به اضافه مومنت اینرسیش میشه 1/12 عرض این مستطیل که هست دوباره 12 تا، پس 1/12 12 ضرب در ارتفاعش که 48 به توان 3 به اضافه. خب الان مومنت اینرسی مستطیل رو حول مرکزش حساب کردم، ولی بایستی حول خط قرمز حساب کنم، پس نیاز به انتقال هم داره. این فاصله چقدر هست؟ اگر این فاصله رو داشته باشیم 4 تا، یعنی فاصله تا بالا می شود 44. 48 منهای 4 میشه 44. خب پس این فاصله 44 هست. این فاصله هم که نصف 48 باشه میشه 24. این فاصله 24، این فاصله هم 44. پس فاصله این دوتا محور از هم می شود 20 تا. پس فاصله محورهای موازیشون 20 میلیمتر است. خب پس ادامه میدم. به اضافه با انتقالش میدیم مساحتش 48 ضرب در 12 ضرب در فاصله دوتا محور از هم ضرب در 20 به توان 2. کل این مجموعه رو من ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم، برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب متر به توان 4. اگر این رو حساب بکنیم مقدارش میشه 4.7 ضرب در 10 به توان منهای 7 با واحد متر به توان 4. خب حالا بریم سراغ تنش ها. ماکسیموم تنش عمودی یعنی سیگمای ماکس توی کشش، سیگمای ماکس و تنشن توی کشش کجا اتفاق میفته؟ سیگمای ماکس کششی پایین اتفاق میفته. سیگمای ماکس کششی پایین اتفاق میفته و مقدار مجازش هم هست 80 مگاپاسکال، مقدار مثبت. خب پس مقدار مجازش که هست 80 مگاپاسکال برابر با، خب از رابطه سیگما برابر با ام سی آیون داریم استفاده میکنیم. مقدار گشتاور ماکس چقدر بود؟ 2/π ضرب در سی. خب فاصله مرکز سطح تا پایین که 16 میلیمتر محاسبه شده بود قبلا، پس ضرب در 16 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومنت اینرسی 4.7 ضرب در 10 به توان منهای 7. میتونیم از این رابطه مقدار پی ماکس رو که وابسته به کشش هست توی کشش این پایین پیدا بکنیم. مقدار پی رو اگر حساب بکنیم میشه 11.7 مگاپاسکال. این مقدار پی مجاز هست برای اینکه نقاط پایین که توی کشش هست وارد ناحیه تسلیم نشن. حالا بریم سراغ فشار. سیگمای ماکس کمپرشن یا فشار کجا اتفاق میفته؟ خب روی سطح بالا اتفاق میفته. مقدار مجازش رو صورت سوال داده 140 مگاپاسکال. پس من مقدارش رو میگذارم 140 ضرب در 10 به توان 6 برابره با، خب گشتاور چقدر هست؟ 2/π ضرب در فاصله چقدر هست؟ فاصله مرکز سطح تا نقطه بالا که 44 میلیمتر بوده قبلا حساب کردیم، پس ضرب در 44 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومنت اینرسی 4.7 ضرب در 10 به توان منهای 7.
خب میتونیم از این رابطه مقدار پی مجاز رو حساب کنیم. مقدار پی رو اگر حساب بکنیم میشه 7/48 مگا کیلو نیوتن. اینجا هم واحد رو اشتباه نوشتیم، کی 11.7 کیلو نیوتن مقدار پی هست. خب پس دو تا مقدار پی الان به دست اومد، یکی 7.14 که باعث میشه نقاط بالا که تحت فشار هست وارد ناحیه تسلیم بشه یا تنش مجازش از تنش مجاز بالاتر بره. یکی هم مقدار 11.7 که باعث میشه نقاط پایین تنشش از تنش مجاز فراتر بره. خب پاسخ کدوم هست؟ پاسخ مقدار کوچکتر است. اگر این مقدار رو انتخاب کنیم به عنوان جواب، نقاط پایین هم تحمل میکنن و وارد ناحیه تسلیم یا تنششون از تنش مجاز نمیگذره و وارد ناحیه تسلیم نمیشن. پس جواب مسئله میشه پی برابر با 7/48 کیلو نیوتن. شما به عنوان تمرین ببینید میتونید تنش رو توی این نقطه اتصال جان تیر به بال تیر حساب کنید. یکی از نقاط خطرناک محل اتصال جان به بال هست، دقیقا نقطه گوشه اتصال که مشخص میکنم با این رنگ مشکی. اینجا یکی از نقاط خطرناک است. الان با توجه به اینکه نیروی مجاز رو داریم برای این تیر، میتونید تنش رو توی این نقطه از تیر محاسبه کنید. لطفاً کامنت کنید.